توی مسئله میگه که دو تا شاف داریم با قطرهای 38 و 50 میلیمتر که توسط این دیسک به هم متصل شدن و گشتاور 1.4 کیلو نیوتن متری به این دیسک وارد میشه. این دو تا شافت از انتها توی دیوار فیکس شدن و تکیهگاه گیردار داره. در قسمت اول اگر مدول برشی رو داده باشه مقدار 77.2 میگه که عکس العمل هر کدوم از این تکیهگاه ها رو حساب کنید. خب این مسئله از لحاظ استاتیکی نامعینه، یعنی گشتاوری که در نقطه C و گشتاوری که در نقطه A وارد میشه میدونیم که جمع این دوتا تی A به اضافه تی C باید بشود 1400، ولی نمیتونیم مقدار این دوتا رو به صورت مجزا از لحاظ استاتیک حساب کنیم. خب برای اینکه مقدار رو حساب کنیم میایم و یکی از تکیهگاه ها رو رها میکنیم. یعنی مثلا فرض میکنیم تکیهگاه C وجود نداره. اگر تکیهگاه C وجود نداشته باشه اون وقت میتونه سر C به خاطر پیچش قسمت آبی دوران کنه. پس من میتونم زاویه با استفاده از رابطه فی برابر با TL به GJ زاویه C رو محاسبه کنم، به شرط اینکه تکیهگاه C رو حذف کرده باشم. خب اگر تکیهگاه C رو حذف کنیم میتونیم از این رابطه استفاده کنیم و بنویسیم گشتاوری که داره وارد میشه 1400 نیوتن متر هست، طول قسمت آبی 0.2 متر تقسیم بر جی. من مقدار جی رو جایگذاری نمی کنم برای راحتی، فقط جی می نویسم. ضرب در مدول ضرب در جی میله مومان اینرسیش با توجه به قطر 50 می شود 1/32 پی ضرب در 50 به توان 4 10 به توان منهای 12 میذارم برای که تبدیل بشه به متر به توان 4. خب این میشه تغییر زاویه سر C. اما حالا اگر سر C گشتاور تی C ایجاد بشود، به خاطر اینکه اینجا فیکس هست بایستی تکیهگاه C مقدار تی C وارد کنه که این زاویه رو صفرش کنه یا برش گردونه سر جاش. پس من فرض میکنم الان یک میله دارم که دو قسمت داره و گشتاور تی C بهش وارد شده و زاویه‌ای که این تی C ایجاد میکنه بایستی با این زاویه برابر باشه. پس می نویسم مساوی قرارش میدم با گشتاور تی C ضرب در خب قسمت اول میله طولش 25 صدم متر هست تقسیم بر جی. جی هم می شود 1/32 پی قطر میله رو داریم 38 به توان 4 10 به توان منهای 12 به اضافه این گشتاوری که اینجا داره وارد میشه هم این قسمت رو تحت پیچش قرار میده هم این قسمت آبی رو تحت پیچش قرار میده. پس به اضافه دوباره تی C ضرب در این دفعه طولش رو داریم 0.2 برای قسمت دوم میله در اصل دارم می نویسم 0.2 تقسیم بر جی ضرب در 1/32 جی پی ضرب در 50 به توان 4 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای که تبدیل به متر به توان 4 بشه. خب مقدار جی ها از طرفین ساده میشه، پی ها هم ساده میشه، این 10 به توان منهای 12 هم ساده میشه. از صورت هم میتونیم 32 رو ساده کنیم. خب میشود 1400 ضرب در 0.2 تقسیم بر 50 به توان 4 برابر با از سمت راست هم تی C رو فاکتور میگیرم میشه 25 صدم تقسیم بر 38 به توان 4 به اضافه 0.2 تقسیم بر 50 به توان 4. خب میتونیم از این رابطه مقدار تی C رو حساب کنیم. تی C می شود 294 نیوتن متر. خب مقدار تی C که به دست آوردیم 294 نیوتن متر میتونیم توی این رابطه قرارش بدیم و تی A رو حساب کنیم. پس تی A می شود 1400 منهای 294 میشه 1106 نیوتن متر گشتاور A. این برای قسمت الف مسئله. قسمت ب میگه ماکسیموم تنش رو توی قسمت آبی حساب کنیم. خب توی قسمت آبی ما الان گشتاور رو داریم، تی آ داره وارد میشه، پس میام مینویسم تی تاو برای قسمت آبی برابر با خب گشتاور رو داریم 1106 ضرب در سی شعاعش که قطرش 50 میلیمتر، شعاعش میشه 25 میلیمتر
تقسیم بر J 1/2 PR 4 10 به توان 4 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای که تبدیل بشه به متر. اگر این مقدار رو حساب کنیم تنش توی قسمت آبی میشود 45 مگاپاسکال. برای قسمت BC گشتاور توی قسمت BC هست 294 نیوتن متر. پس 294 ضرب در شعاعش که 19 میلیمتر هست، 19 10 به توان منهای 3 تقسیم بر J 1/2 PR 4 10 به توان منهای 12 برای که تبدیل بشه به متر به توان 4. این مقدار رو هم اگر حساب کنیم میشود 27 مگا پاسکال. پس تنش توی قسمت آبی و قسمت BC رو هم که در قسمت B و C صورت سوال خواسته بود به دست آوردیم.